مواد لازم: کره در دمای محیط 70 گرم، پودر قند 40 گرم، یک زرده تخم مرغ، شیر یک قاشق غذاخوری، وانیل یک دوم قاشق چایخوری، آرد شیرینی‌پزی یعنی آردی که با بیکینگ پودر و نمک مخلوطه 105 گرم، مربای مورد علاقه، پودر پسته و یا شکلات آب شده برای تزیین، مقداری عسل و 2 قطره آب برای تزیین. دوستان این یه نوع دیگه شیرینی مربایی هستش که تقریبا نوع دومش هستش، خیلی خوشمزه و شکیله که اینجا بهتون آموزش میدم. اول کره رو کامل بزنید تا کاملا به صورت خامه‌ای بشه. بعد از اینکه کره کاملا نرم و خامه‌ای شد، پودر قند رو ما اضافه میکنیم. دوستان قبل از اینکه با همزن پودر قند رو بزنید مقداری با لیسک مخلوط کنید تا پودر قند نپاشه وقتی که با همزن میزنیم. سپس با همزن مواد رو کاملا بزنید تا کاملا مواد کمرنگ و کرمی بشه. شیر رو اضافه کنید، مخلوط کنید. زرده تخم مرغ رو اضافه کنید، وانیل رو اضافه کنید، مواد رو مخلوط کنید. دوستان آرد رو اضافه کنید در 2 مرحله و در هر مرحله مخلوط کنید. دوستان سپس مواد رو به قیف پلاستیکی منتقل کنید. و دوستان روی سینی فر شکوفه میزنیم. به این شکل اول یه شکوفه کوچولو میزنیم و بعد دورش رو شکوفه میزنیم. یه لایه روش هم دوباره شکوفه میزنیم به این شکل. میتونید مقدار مواد شیرینی رو 2 برابر کنید. اینو به فر 180 درجه سانتیگراد برای 10 دقیقه منتقل میکنیم. بعد از 8 دقیقه من شیرینی ها رو آوردم بیرون. به محض اینکه شیرینی ها رو میارین و داغ هستن مقداری با یه وسیله وسطشون رو فرو ببرید تا نرم هستن، چون که میخوایم مرباهامون رو بریزیم توش و هر مربایی به هر رنگی که دوست دارید میتونید وسطش بریزید. من از مربای توت فرنگی استفاده میکنم. و دوستان بعد از اینکه مربا رو ریختین داخل شیرینی ها رو برای حدود 3 تا 5 دقیقه به فر منتقل بکنید تا پختشون کامل بشه. خب دوستان شیرینیامون آماده هستن. همونطور که میبینید دورشون تقریبا یه کمی طلایی شده و این مشخص میکنه که اینا کاملا پخته. اجازه بدید خنک بشه کاملا و بعد میایم برای تزیینش. دوستان شیرینیامون کاملا خنک شدن. الان میتونیم دور شیرینی ها رو تزیین کنیم. شما میتونید با مقداری عسل رقیق شده با چند قطره آب دور شیرینی ها رو آغشته کنید و بعد روش پودر پسته بریزید یا شکلات آب شده بریزید روش، هر جور که سلیقتون هستش. من با عسل رقیق شده مقداری دور شیرینی ها رو آغشته میکنم و بعد روش پودر پسته میریزم. دوستان دقت کنید عسل رو خیلی با آب مخلوط نکنید وگرنه شیرینی ها رو نرم میکنه. میتونید مستقیم خود عسل رو هم بزنید، فرقی نمیکنه، یا اینکه فقط با 1-2 قطره آب بیشتر عسل رو رقیق نکنید.